پاسخ خبرگزاری دولت به نامه رؤسای کمیسیون‌های مجلس: خودتان راهکاری ارائه نکرده‌اید. خبرگزاری دولتی ایرنا در واکنش به نامه انتقادی رؤسای کمیسیون مجلس درباره عملکرد دولت روحانی نوشت: در این نامه راهکار مملوسی برای کاستن از مشکلات اقتصادی و ناملایمت‌های کشور مطرح نشده است. این نخستین واکنش دولت به نامه انتقادی مشترک مجلس علیه دولت روحانی تلقی می‌شود. روز جمعه شنبه تیر ماه رؤسای کمیسیون تخصصی مجلس در نامه انتقادی به رئیس جمهور در مورد مشکلات اقتصادی و معیشتی و گرانی‌های اخیر از او خواستند روند 7 ساله مدیریت خود را تغییر دهد. ایرنا در پاسخ به نامه‌ای از تحریم و کرونا و اقتصاد بیمار ایران به عنوان واقعیت‌های یاد کرده که دولت با آنها دست به گریبان است و نامه رؤسای کمیسیون مجلس را آرمانخواهی آغشته به شعار توصیف کرده است. ایرنا از نمایندگان مجلس و همه ارگان‌های قدرت در جمهوری اسلامی خواسته شرایط را درک کنند. رهبر جمهوری اسلامی در آمریکا هزاران نفر را به صرف حضور در خیابان بازداشت می‌کنند. رهبر جمهوری اسلامی ایران روز شنبه در سخنرانی تصویری در همایش سراسری قوه قضاییه گفت: در آمریکا هزاران نفر را به صرف حضور در خیابان به زندان می‌برند. رهبر جمهوری اسلامی ایران همچنین با انتقاد از تولید نشدن فیلم‌های سینمایی که عدالت در دستگاه‌های قضایی را نشان بدهد گفت: غربی‌ها برخلاف واقعیت در فیلم‌های سینمایی دادگاه‌های خود را عرصه عدالت محض نشان می‌دهند، ولی ما حتی در ارائه واقعیات کشور از ظرفیت‌های هنری و رسانه‌ای بهره نمی‌گیریم و گاهی برعکس نشان می‌دهیم. و همچنین انتقاد رهبر جمهوری اسلامی از اهانت و ظلم به صادق لاریجانی. رهبر جمهوری اسلامی ایران ضمن تاکید بر برخورد با فساد در درون از اهانت و ظلم به صادق لاریجانی. رهبر جمهوری اسلامی ایران ضمن تاکید بر برخورد با فساد در درون قوه قضاییه در عین حال از اهانت و ظلم به صادق لاریجانی رئیس سابق این قوه در جریان دادگاه اکبر طبری انتقاد کرد. رهبر جمهوری اسلامی ایران روز شنبه در سخنرانی آنلاین در جمع مدیران قوه قضاییه گفت: مبارزه با فساد در دوره ریاست صادق لاریجانی آغاز شده و در دوره ابراهیم رئیسی به اوج رسیده است. او ضمن تشبیه فساد به کرونا افزود که کرونا با شستشوی دست برطرف می شود، اما تنها راه مقابله با ویروس فساد قطع دست مفسد است. رهبر جمهوری اسلامی ایران ضمن تاکید بر برخورد بدون ملاحظه و اغماض با فساد در درون قوه قضاییه در این حال از آنچه که اهانت و ظلم به برخی بزرگان پاکدست قبلی قوه قضاییه در جریان قضاوت‌ها و اظهار نظرها در دادگاه‌های اخیر خواند انتقاد کرد. او افزود که عاملی لاریجانی شروع کننده برخورد با فساد در داخل و بیرون قوه قضاییه بوده و اینها نباید از نظر دور باشد. همزمان با دادگاه اکبر طبری معاون اجرای پیشین رئیس قوه قضاییه مطلبی علیه صادق لاریجانی مطرح شده است. صادق لاریجانی پیش از این اعلام کرده بود که به اتهامات مطرح درباره اکبر طبری رسیدگی شده و کذب بودن آن محرز شده است. یکی از اتهامات طبری اعمال نفوذ برای ساخت غیرقانونی مجموعه ویلاهای مشهور لواسان بوده است. مرکز پژوهش‌های مجلس: بازار مسکن در حال تبدیل شدن به وضعیت بحرانی است. مرکز پژوهش‌های مجلس شورای اسلامی هشدار داد به دلیل فقدان نظام اجاره‌ای منسجم در ایران وضعیت مسکن در این کشور به ویژه در کلانشهرها در حال تبدیل شدن به یک بحران است. این مرکز در گزارشی درباره اثرات شیوع ویروس کرونا بر سیاست‌های حمایتی از مستاجران نوشت: کمبود چنین نظام توانمندی در حوزه اجاره‌داری در کشور ما چه بر اساس وضعیت موجود مسکن که در سالهای اخیر در حال تبدیل شدن به یک بحران به خصوص در کلانشهرهاست و چه در شرایط اضطراری از جمله شیوع بیماری‌های پاندمیک مانند ویروس کرونا که به مداخله کارآمد و به موقع دولت نیاز است، بیش از هر زمانی احساس می‌شود. در ادامه این گزارش آمده است با وجود تأکیدات و تکالیف قانونی متعدد برای ایجاد قوانین و نظام اجاره‌داری مسکن در کشور میتوان به عنوان یک ابراز نظارتی و کنترلی قوی برای بازار مسکن استیجاری عمل کرد. کماکان این خلأ در کشور وجود دارد. مرکز پژوهش‌های مجلس تاکید کرد فعالیت‌هایی که دولت در بخش قانونگذاری برای مسکن استیجاری انجام می‌دهد
باید در جهت ایجاد سیستمی باشد که از مسکن استیجاری امن سکونت‌پذیر حمایت کند. به تازگی روزنامه شرق در گزارشی از پدیده پشت بامخوابی در تهران خبر داد که روز به روز کارگران بیشتری درخواست اجاره آن را دارند. این روزنامه به نقل از علی نوظرپور شهردار منطقه 22 نوشته سال گذشته رقم اجاره این پشت بام‌ها 25,000 تومان بود و اکنون به 50,000 تومان افزایش یافته است. سازمان تامین اجتماعی با افزایش مزایای مزدی بازنشستگان مخالفت کرد. اعضای کانون بازنشستگان از مخالفت مصطفی سالاری مدیرعامل سازمان تامین اجتماعی با افزایش مزایای مزدی بازنشستگان خبر داد و گفتند او پیشنهاد را غیر کارشناسی شده خوانده است. به گزارش ایلنا، علی دهخانکیا رئیس کانون بازنشستگان کارگری تهران روز شنبه در این باره گفت بازنشسته کفبگیر پس از 30 سال کار در سال 99 تنها 2,012,000 تومان مستمری دریافت می‌کند، در حالی که در سال جاری دستمزد کارگر شاغلی که سابقه کار ندارد به 2,611,000 تومان میرسد. همچنین کاظم فرج‌اللهی فعال صنفی کارگران و بازنشستگان گفت سیاست‌های اقتصادی و مزدی دهه‌های اخیر موجب شده که خیلی عظیمی از بازنشستگان بیش از 70% حداقل بگیر باشند و با افزایش نیافتن عادلانه کف مستمری‌ها حداقل بگیران باز هم فقیرتر خواهند شد. او با اشاره به بدهی 300,000 میلیارد تومانی دولت به سازمان تامین اجتماعی ادامه داد بازنشستگان 30 سال حق بیمه خود را در صندوق سازمان ذخیره کردند تا در سالهای کولت بتوانند زندگی راحتی داشته باشند. منصفانه نیست که حق آنها خورده شود و فقیرتر شوند. پس از افزایش 26% مستمری بازنشستگان وزیر کار وعده داده بود با افزایش مزایای مزدی بازنشستگان به اجرای همسانسازی حقوق بازنشستگان را به پایه شاغلان نزدیک خواهد کرد. دفاعی قاضی منصوری در دادگاه رومانی: پرونده من یک سناریوی بی‌ربط است. غلامرضا منصوری قاضی فراری ایرانی چند روز پیش از مرگ در جلسه دادگاه محلی در شهر بخارست رومانی اتهام رشوه‌خواری را سناریوی بی‌ربط دانسته بود. وکیل او نیز در دفاعیش گفته بود آقای منصوری مجری آرای یک قاضی دیگر بوده است. دادگاه آقای منصوری روز جمعه 23 خرداد 99 در شهر بخارست رومانی برگزار شد. این متهم در دفاع از خود گفته است که در ایران 30 سال قاضی بوده و مسئولیتش را درست انجام داده و پس از بازنشستگی او این سناریوی بی‌ربط نوشته شده است. بر اساس گزارش رسانه‌های داخلی ایران، غلامرضا منصوری پیش از بازنشستگی توسط صادق لاریجانی رئیس وقت قوه قضاییه به عنوان قاضی دیوان عالی کشور منصوب و با همین سمت بازنشسته شد. آقای منصوری توضیح بیشتری درباره سناریوی بی‌ربط علیه خودش نداده. اتهام اصلی غلامرضا منصوری دریافت رشوه برای دادن رأی به نفع افرادی است که نامشان در پرونده فساد مطرح شده، ولی آقای منصوری چنین اختیاراتی نداشته و صرفاً اجرا کننده آرایی بوده که توسط یک قاضی دیگر صادر می‌شده. صورت جلسه دادگاه به نام قاضی دیگری اشاره نشد. در جلسات دادگاه فساد در ایران هم به نام قاضی مرتبط با آقای منصوری اشاره نشده است. غلامرضا منصوری در جلسات دادگاه باند ارتعاش در قوه قضاییه متهم به دریافت رشوه به مبلغ 500,000 دلار از حسن نجفی متهم ردیف دوم پرونده است. در گزارش جلسه دادگاه رومانی آمده است که نخستین درخواست پیگیری قضایی در خارج از کشور که از سوی مقام‌های قوه قضاییه ایران علیه آقای منصوری مطرح شده به 4 دی 98 باز می‌گردد. غلامرضا منصوری همچنین به قاضی رومانیایی گفته است انسان‌های صالح و پاک قاضی می‌شوند و آیا امکان دارد یک قاضی 30 ساله بدون خطا ختم کند و وقتی بازنشسته می‌شود رشوه بگیرد؟ ادعای آقای منصوری بر فعالیت بدون خلأ در حالی مطرح شده که پس از علنی شدن پرونده فساد او فعالان مدنی و رسانه‌ها همه پرونده‌های متعدد از فعالیت این قضیه در زمینه نقض حقوق بشر را مطرح کردند. سوی دیگر در سومین جلسه دادگاه فساد در ایران فرهاد مشایخ متهم ردیف سوم که به نمایندگی از حسن نجفی پولها را به غلامرضا منصوری پرداخته است گفته در 5 نوبت 5 بسته که جمع 500,000 یورو بوده به او دادم. آقای مشایخ به زمان دقیق پرداخت این مبالغ به منصوری اشاره نکرده، ولی گفته است غلامرضا منصوری با او تماس گرفته از او خواسته که در جلسه دادگاه بگوید که 500,000 یورو را قرض داده ولی او قبول نکرده و به منصوری گفته است چرا باید این حرف را بزنم.
در بخش دیگری از جلسه دادگاه محلی شهر بخارست آقای منصوری گفته وقتی خود را شنیده فکر کرده است که اشتباهی صورت گرفته و به سفارت رفته، اما متوجه شد که به دلیل بحران کرونا نمیتواند به ایران برود چون هواپیمایی به ایران پرواز نمی‌کند. غلامرضا منصوری روز 23 خرداد نیز با انتشار ویدیویی این ادعا را مطرح کرده و گفته بود خواستار بازگشت به ایران است. واریز اشتباهی 50 میلیون تومانی به حساب مددجویان کمیته امداد در قله‌گنج کرمان. بر اساس گزارش رسانه‌های ایران به حساب مددجویان کمیته امداد در قله‌گنج کرمان 50 میلیون تومان به اشتباه واریز شده و برخی از آنان از این پول استفاده کردند. عباس شهسواری فرمانده قله‌گنج گفت در روز چهارشنبه مبلغ 50 میلیون تومان به حساب مددجویان کمیته امداد در قله‌گنج واریز می‌شود که بعد از 2 ساعت مسدود می‌شود. به گفته شهسواری برخی از مددجویان از این مبلغ استفاده کردند. مرتضی بختیاری رئیس کمیته امداد در واکنش به واریز اشتباهی پول گفت این موضوع ارتباطی به این نهاد ندارد و بانک مرکزی در حال بررسی آن است.